بچه‌ها سلام، خوش اومدید به چنل من. امیدوارم که حال همتون خیلی خیلی خوب باشه. آقا امروز تو این ویدیو میخواستم در مورد فرایند گرفتن اقامت تحصیلی و پذیرش دانشگاه و کلاً گرفتن ویزا و اقامت دائم از طریق تحصیل باهاتون صحبت بکنم و تمام مزایا و چالشاشو بهتون بگم و کلاً هر جزئیاتی که وجود داره تو این زمینه بهتون بگم. پس حتما تا آخر این ویدیو رو ببینید و اونو برای دوستاتون یا حالا کسایی که میخوان به کشور برزیل مهاجرت بکنن یا حالا اقامت تحصیلی بگیرن و کلاً هر اطلاعاتی که از این کشور داشته باشن بفرستید. همونطور که همیشه بهتون گفتم، برزیل یکی از بزرگترین کشورهای آمریکای لاتینه که جمعیت خیلی زیاد و فرهنگ خیلی غنی و متنوعی داره. این کشور نه تنها با زیبایی‌های طبیعی مثل جنگل‌های آمازون، مثل سواحل زیبا و آب و هوای گرمسیری، بلکه با دانشگاه‌های خیلی معتبر و بین‌المللی و سیستم آموزشی خیلی قوی که داره شناخته میشه. تحصیل توی برزیل نه تنها فرصت آشنایی با فرهنگ محلی و یادگیری زبان پرتغالی رو براتون فراهم میکنه، بلکه به دلیل سیستم پیشرفته‌ای که اینجا وجود داره و امکان گرفتن اقامت دائم از طریق تحصیل به یه مقصد خیلی عالی برای گرفتن اقامت تحصیلی و مهاجرت تحصیلی تبدیل شده. و اقامت از طریق تحصیل یه مسیر کاملا قانونی و مؤثره برای گرفتن اقامت دائم این کشور و خیلی از این طریق میتونن که به راحتی اقامت این کشور رو بگیرن و هم میتونید شما اینجا درس بخونید و هم بعد از مدتی میتونید اقامت کامل این کشور رو بگیرید. ساختار و مزایای سیستم آموزش عالی در برزیل به 3 بخش اصلی تقسیم میشه، مثل کارشناسی، کارشناسی ارشد و دکترا. و دانشگاه‌های برزیل هم شامل 2 نوع اصلیه که دولتی و خصوصی هستش. دانشگاه‌های دولتی اینجا به دلیل کیفیت بالای آموزش و رایگان بودنشون، البته برای کسایی که اینجا بومی هستن، از شهرت خیلی زیادی برخورداره. و دانشجویانی که مهاجر هستن و بین المللی هستن یه جورایی باید یه مبلغی رو پرداخت کنن برای دانشگاه‌های دولتی اینجا. دانشگاه‌های برزیل در بسیاری از رشته‌ها مثل علوم اجتماعی، مثل پزشکی، مثل مهندسی، کشاورزی و فناوری‌های نوین تخصص دارن. برخی از دانشگاه‌های برتر برزیل مثل دانشگاه سائوپائولو که یکی از معتبرترین دانشگاه‌های آمریکای لاتین هستش. همینطور دانشگاه فدرال ریو دو ژانیرو که به تخصص در رشته‌های مهندسی و پزشکی مشهور هست. و همینطور دانشگاه کمپیناس که به تحقیقات پیشرفته در زمینه علوم فناوری مشهوره. در بیشتر دانشگاه‌های برزیل زبان تحصیل پرتغالی هستش. اگرچه برخی از دانشگاه‌ها با زبان انگلیسی هم تحصیلات تکمیلی خودشون رو ارائه میدن، اما در سطح بین‌المللی برای مهاجرین خارجی و دانشجوهایی که میان اینجا زبان تحصیل پرتغالیه و باید روی این زبان تسلط داشته باشن. و حتی در برخی از دانشگاه‌ها شما باید مدرک زبان هم بهشون ارائه بدید برای اینکه بتونید به اون دانشگاه ورود پیدا کنید. میتونید به زبان انگلیسی هم درساتون رو بخونید، اما خب باید یه هزینه جدا بدید و بیشتر در دانشگاه‌های خصوصی ثبت نام بکنید و واسهتون یه هزینه اضافی داره. قبل از اینکه شما وارد دانشگاه بشید یه آزمون زبانی وجود داره که حالا یا توسط وزارت آموزش پرورش اینجا انجام میشه یا توی ایران از طریق سفارت شما باید بپرسید که چجوری باید این آزمون رو بدید و برای ورود به دانشگاه شما باید اون مدرک رو ارائه بدید بهشون. تسلط بر زبان پرتغالی هم باعث میشه که شما اونجا توی دانشگاه و حالا جوامع محلی و ارتباط با مردم راحت‌تر جا بیفتین و همینطور برای گذروندن زندگی روزانه‌تون و کلاً اونجا زندگی کردن نیاز دارین که شما این زبانو تا یه حدی برای شروعش اون اول یاد بگیرید و هی خودتون رو تقویت بکنید. چگونگی درخواست دادن به دانشگاه‌های برزیل اولین قدمیه که شما باید توی این راه برای گرفتن پذیرش دانشگاهتون بردارید و فرایند پذیرش هم بسته به دانشگاه و رشته تحصیلی شما میتونه متفاوت باشه، اما به طور کلی شامل این مراحلی میشه که بهتون میگم. انتخاب دانشگاه و رشته تحصیلیتون بر اساس علایقی که شما دارین یکی از اولین قدماییه که باید توی این راه بردارید. همچنین بررسی کردن سایت اون دانشگاهی که میخوایم برینم و اطلاع داشتن از شرایط پذیرشش میتونه تو این راه براتون خیلی مفید باشه. مدارکی هم که شما باید ارسال بکنید برای دانشگاه شامل ریزنمرات قبلی، مدرک تحصیلی، توصیه نامه از اساتید قبلی، انگیزه نامه و توی برخی موارد هم شامل ارسال رزومه میشه به دانشگاه. و اگر همون دانشگاه نیاز به مدرک زبان داشته باشه شما باید مدرک زبانی که از طریق آموزش پرورش برزیل حالا امتحان دادین اونو بهشون ارائه بدین. برخی از دانشگاه‌ها ممکنه شامل آزمون ورودی بشه و شما اون اول برای اینکه ورود بکنید به اون دانشگاه نیاز دارید که یه امتحانی بدید که معمولاً برای دانشجوهای کارشناسی رایج‌تره.
پس از ارسال مدارک به دانشگاه درخواست و مدارک شما رو بررسی میکنه و در صورت پذیرش به شما یک نامه پذیرش رسمی میده. برای تحصیل توی برزیل شما باید ویزای دانشجویی دریافت کنید و این ویزا به شما اجازه میده که شما به طور قانونی توی دوره تحصیلتون توی برزیل اقامت داشته باشید و هیچ مشکلی براتون پیش نیاد. نامه پذیرش به دانشگاه اولین قدم برای گرفتن ویزای تحصیلیه و شما باید از یه دانشگاه معتبری که اینجا هستش نامه پذیرش داشته باشید و شما باید یه سری مدارک رو به سفارت برزیل توی کشورتون ارائه بدید که شامل این مدارک میشه: فرم درخواست ویزای تکمیل شده، گواهی عدم سوء پیشینه، پاسپورت معتبر، عکس پاسپورتی و مدارک و تمکن مالی که نشون بده که شما این مدتی که میخواین توی برزیل تحصیل بکنید میتونید هزینه‌های مالیتون رو تو طی این مدت اینجا پوشش بدید و کلا مشکلی از نظر مالی براتون پیش نیاد. همچنین بیمه درمانی معتبر هم برای اون دوره تحصیلیتون لازم هست. ویزای دانشجویی در اول کار به مدت 1 سال برای شما صادر میشه و شما هر ساله باید اون رو تمدید بکنید و برای تمدید کردنش هم نیاز به داشتن یک نامه‌ای که بهش میگن پیشرفت تحصیلی دارید که باید اون رو از دانشگاه بگیرید و توی اون نامه بگن که حالا ایشون در حال تحصیل کردنه و داره مراحلش رو پیش میبره و با اون شما میتونید دوباره 1 سال به 1 سال اون ویزای تحصیلیتون رو تمدید بکنید. و در کنار شما باید توانایی مالیتون هم دوباره اثبات بکنید که بهشون بفهمونید که از نظر توانایی مالی و پوشش دادن هزینه‌هاتون مشکلی هنوز ندارید و براتون دوباره تمدید میکنن. هزینه تحصیل توی برزیل بسته به دانشگاه و رشته تحصیلی که شما انتخاب میکنید میتونه متفاوت باشه، اما در کل دانشگاه‌های دولتی که شما باید بازی هزینه‌ای بدید برای ورود به اون دانشگاه که مردم محلی خب این هزینه رو نمیدن، مردم بومی اینجا، ولی نسبت به دانشگاه‌های خصوصی هزینه خیلی کمتری داره براتون. هزینه دانشگاه‌های خصوصی ممکنه بین $5000 تا $15000 در سال باشه و خب هزینه دانشگاه‌های دولتی خیلی کمتر از دانشگاه‌های خصوصیه. علاوه بر هزینه‌های تحصیل شما باید هزینه‌های زندگی و خورد و خوراک و اجاره و اینجور چیزا هم برای اینجا و مدتی که می‌خواین درس بخونین در نظر بگیرین که اینجا بهتون خلاصه میگم، اما اگه می‌خواین ویدیوی کاملش رو ببینین و تمام جزئیاتش رو بدونید میتونید اینجا روی این ویدیو بزنید، من همه رو کامل بهتون توضیح دادم و کامل دستتون میاد که ماهانه اینجا چقدر هزینه دارید برای زندگی. هزینه اجاره مسکن بستگی به شهری داره که شما توش زندگی میکنید و انتخاب میکنید برای اینکه اونجا درس بخونید، اما بیشتر دانشگاه معتبر تو شهرهایی مثل سائوپائولو و ریو وجود داره که یه مقدار شهرهای گرونیه و هزینه ماهانه اجاره خونه تو این شهرها یه چیزی حدود بین $300 تا $800 در ماه هستش. هزینه خورد و خوراک هم باز بستگی به خودتون داره، اما به طور کلی یک دانشجو در ماه میتونه بین $150 تا $300 هزینه خورد و خوراکش باشه. از نظر حمل و نقل هم برزیل کشوریه که سیستم حمل و نقل عمومی خوبی داره و بستگی به شهری که شما توش زندگی میکنید هزینه حمل و نقل مثل بلیت اتوبوس و بلیت مترو ممکنه متفاوت باشه، اما بین $1 تا $2 هستش تقریبا. سایر هزینه هم مثل اینترنت و آب و برق و گاز ممکنه ماهانه براتون تا حدود $100 هزینه داشته باشه. دانشجویان خارجی توی برزیل به صورت محدود اجازه کار دارن و میتونن در کنار تحصیلشون به طور پاره وقت کارم بکنن و به طور کلی میتونن حدود 20 ساعت در هفته کار بکنن و همچنین میتونن دوره‌های کارآموزی مربوط به اون رشته و درسی که دارن میخونن هم داشته باشن که میتونه برای پیشرفتشون و حالا یادگیری و کنار اومدن و جا افتادن بهتر توی اینجا خیلی مفید باشه و به پیشرفتشون کمک بکنه. برخی از دانشگاه‌های اینجا هم یه سری فرصت‌های کاری مثل دستیار تدریس و یا حالا توی بخش تحقیقات برای شما ارائه میدن. زندگی دانشجویی توی برزیل اینجوریه که شما در کنار تحصیل کردنتون میتونید از کلی جشن و کارناوال و فستیوال‌های مختلف لذت ببرید، چون اینجا توی دانشگاه و حالا اون شهرهایی که شما درس میخونید خیلی فستیوال و کارناوال‌های زیادی برگزار میشه و شما میتونید از اینجا بودن و تحصیل کردن خیلی لذت ببرید و خلاصه سرتون گرم و در کنار درس خوندن میتونه کلی بهتون خوش بگذره. یکی از مزایای تحصیل توی این کشور امکان دریافت اقامت دائم شما پس از اینکه فارغ التحصیل بشید هستش و بعد از تموم شدن درستون اگه شما فرصت شغلی پیدا بکنید و درخواست شغلی داشته باشید میتونید ویزاتون رو به ویزای کار تغییر بدید و اقامت دائم این کشور رو درخواست بکنید. برای تبدیل ویزای تحصیلی به ویزای کاریتون هم شما باید مدارکی مثل قرارداد کاریتون، مدارک مالی و مدارک تحصیلیتون رو ارائه بدید.
و اگه چند سال توی برزیل کار بکنید و به زبان پرتغالی هم تسلط داشته باشید، میتونید درخواست اقامت دائمتون رو به راحتی بدید و حتی تابعیت برزیلی هم بگیرید. از مزایاش میشه به کیفیت بالای آموزشی مخصوصا در رشته‌های فنی و پزشکی اشاره کرد. شما هزینه کمتری نسبت به کشورهایی مثل آمریکا و یا حالا اروپا دارید برای تحصیل. فرهنگ متفاوت و فرصت یادگیری زبان پرتغالی. و زبان پرتغالی هم اینجوری که توی آمریکای لاتین، توی آمریکای جنوبی شما وقتی که زبان پرتغالی رو یاد بگیرید، تقریبا توی تمام زبان‌ها میتونید کارتون رو راه بندازید و یه جورای مشترکه، یعنی کلمات خیلی مشترکی وجود داره و شما بالاخره وقتی یه زبان رو یاد بگیرید میتونید توی هر کدوم از این کشورها که باشید کارتون رو پیش ببرید. یکی دیگه از مزایاش هم امکان تبدیل ویزای تحصیلی به ویزای کاری هست و در آخر هم که شما میتونید اقامت دائم بگیرید و حتی تابعیت برزیلی دریافت کنید. در کنار این مزایا بالاخره چالشایی هم وجود داره، مثل تسلط بر زبان پرتغالی که ممکنه برای هر فرد بالاخره زمان یادگیریش یکم متفاوت باشه. هزینه زندگی امکان داره تو شهرهایی مثل ریو و سائوپائولو بالا باشه، اما خب بازم در مقایسه با آمریکا و اروپا خیلی کمتره. فرآیندهای اداری پیچیده برای تمدید ویزا و گرفتن اقامت دائم ممکنه یکم شما رو گیج بکنه و دقیقاً مراحلش رو ندونید که چه جوریه. اما خب با گرفتن وکیل و یا گرفتن مشاوره از کسایی که اینجا وجود دارن میتونه این مراحل رو براتون خیلی راحت بکنه. امیدوارم این ویدیو برای کسایی که دنبال گرفتن اقامت تحصیلی هستن مفید باشه و تا جایی که تونستم سعی کردم همه جزئیات رو بهتون بگم. بازم شما اگه سوالی داشتید میتونید کامنت بذارید، من همه رو بهتون جواب میدم، یا حالا اگه جواب سوالی هم ندونم تحقیق میکنم، اطلاعاتش رو میگیرم و بهتون میگم. چنل منو حتما سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید، برای دوستاتون بفرستید و تو این مسیر منو حمایت کنید که بتونم ویدیوهای بیشتر و بهتری براتون تولید بکنم. مرسی.